سلام، به تماشا خوش اومدید. من رجا اثری هستم. در برنامه این هفته گفتگو با همیرا قادری درباره تجربه نوشتن. فیلم سراسر شب ساخته فرزاد معتمد در کارگاه لاله خرمیان، هنرمند ساکن نیویورک. از همیرا قادری، نویسنده زن افغانستانی، به تازگی کتابی به زبان انگلیسی در آمریکا منتشر شده به نام رقصیدن در مسجد. این کتاب مجموعه ای از نامه های یک زن به پسرش، زنی که در تبعید خودخواسته در آمریکا به سر میبره و برای پسرش در افغانستان نامه می نویسه به این امید که پسرش اون رو از یاد نبره. از خانم قادری تا حالا به غیر از این کتاب 3 رمان و 1 مجموعه داستان منتشر شده که نقره دختر دریای کابل شناخته شده ترینشه. همیرا قادری امروز از کابل مهمان منه. خانم قادری، با تازه ترین کتابتون یعنی رقصیدن در مسجد شروع کنیم. چطور شد که سراغ این موضوع رفتین؟ رقصیدن در مسجد یکم از نظر اسمی بعضی ها رو برآشفته کرد، بدون اینکه در افغانستان منظورم هست، بدون اینکه این اثر رو خونده باشن. رقص در مسجد یک فصل از این کتابه و به رقص دو تا کودک اشاره میکنه، اما در نهایت این کتاب یه سری نامه هایی هستن به تنها فرزندم سیاوش که بر اساس اون قانون مرد سالارانهی که به صورت عرف در اومده و حتی از شرع هم پیشی گرفته در افغانستان باعث می شده که من تقریبا 4 سال 3.5 سال اجازه نداشته باشم که حتی فرزندم صداشو بشنوم و عملا فرزندم فکر می کرد که من مردم. اون احساس روانی و عاطفی من باعث شد که این نامه ها رو بر فرزندم بنویسم، که همونطور که شما گفتید اگر روزی من در این قوقای مرد سالاری از دستش دادم، حداقل اون به زور مرد سالاری منو فراموش نکنه. خانم قادری، شما رمانی دارید به نام نقش شکار آهو که در اون خیلی بی محابا درباره احساسات زنانه و جنسیت زنانه صحبت کردید، اما خودتون قبلا گفتید که قلمتون موقع نوشتن این رمان دچار سانسور شده. ممکنه در این مورد توضیح بدین؟ خب این رمان در ایران اتفاق افتاد نوشتنش و قراردادش هم با نشر چشمه بسته شد و چون قرار بود در ایران چاپ بشه، من کم اونجا قلمم به خاطر ممیزیای وزارت ارشاد قلم یک کمک با تعلل ها و این مسائل سانسوری برخورد داشت. متاسفانه در ایران این کتاب رد شد از نظر ممیزی و من در افغانستان چاپش کردم. یقینا اگه این رمان در افغانستان نوشته میشد، کمی بازتر روی مسائل این کتاب من میپرداختم، به خاطر اینکه این کتاب فقط در مورد اون جسم روح تک تک دو خواهر و یک مادر نیست، بلکه این کتاب در مورد جسم دست خورده و تک تک این دو خواهرم هست و من فکر میکنم جا داشت که ما به مسائل جسمی و جنسی این دو خواهرم بپردازیم، که من بیشتر اون بُعد روانی و معنوی دو خواهر کار کردم در اون کتاب، اونم به خاطر سانسورایی که معمولا در ایران موجوده. تو رمانتون نقره دختر دریای کابل تاریخ افغانستان از زاویه دید زنای آشپزخونه ارگ سلطنتی مرور میشه و راوی داستانم دختریه که حاصل یه عشق نه یک نکاح، یعنی تاریخ افغانستان رو زنی روایت میکنه که به اصطلاح نامشروعه. درباره این تابو شکنی بگید. متاسفانه ظلمی که به این رمان نقره دختر دریای کابل میشه این قصه است که همین موضوع راوی کشف نشده یا در مورد راوی حرف نمیزنم، در حالی که از نظر من وقتی خودم به یک اثر میپردازم روایت چیست و راوی کیست برام خیلی مهم است. خیلی در اون آثار بالاخره برام میگن تو کی میخوای بحث های غیر سنتی افغانستان آغاز کنی. به نظر من خود اون کتاب در سال 1387 آغاز همونطور که شما گفتید یک تابو شکنی بود، روایت تاریخ افغانستان از زبان دختری که به حساب مذهب افغانی غیر مشروع گفته میشه، خودش یک گروز بزرگ از هر اون چیزی که معمولا در افغانستان معمول هست و اتفاق میفته بوده. میخواستم که به عشق ارزش قائل بشم و برای مهم بوده که روایت تاریخ افغانستان از طریق زنان بشه و چه بهتر که زنی که ثمره عشق است. خانم قادری، شما گفتید که با راوی غیر همجنس مخالفید، به این معنی که مثلا معتقدید راوی در آثار نویسندگان مرد بهتر مرد باشه، در آثار نویسندگان زن هم بهتر زن باشه. چرا؟ خب من در حوزه
همین داستان فارسی کمتر دیدم که غیر همجنس بنویسند. زنان، در مورد زنان دارم صحبت میکنم، زنان کمتر به راوی های من مرد رو آوردن و معمولا راویشان همجنسشان بوده. اما در افغانستان، برعکس بوده، چون مسائل زنان بسیار داغ بوده، روی مسائل زنان حرف بوده، روی مسائل زنان بودجه بوده، روی مسائل زنان توجه بوده، مردان راوی هایشان اکثریت زنان انتخاب میکنن و به مشکلات زنان میپردازن. بعد و چون نویسندگی در افغانستان اونقدر به سطح حرفه‌ای و تخصصی نرسیده، اینا در روایت هایشان، در کنش های زن دچار مشکل میشن. مثلا در سنگ صبور عتیق رحیمی، جایی که راوی زن هست و نوع انتقامی که از مرد میگیره معمولا با کنش زنانه یا با کنش زن افغانی تفاوت داره. به خاطر من فکر میکنم اگر اون داستان یک زن مینوشت، کنش و یا انتقامش متفاوت بود. حتی در کتاب مثلا ناشاد محمد حسین محمدی توصیف یک زن اتفاق افتاده و توصیف بیشتر جسمی تا روحی. خب با جسمش اثر میخوانن، کمی در مورد جسم زنان میفهمن، ولی از اون حالتا و کنش های روحی زنان بیخبرن. و همین خاطر این جرأت حوزه داستانی نیاز به جرأت قلمی نداره، نیاز به آگاهی قلمی داره. و برای همینه که من میگم هر کس تا وقتی که ما به اون سطحی از نگارش تخصصی داستانی و یا قلم قوی نرسیدیم، بهتره که هر کس در جای خودش باشه. شما تو دوران طالبان عضو انجمن ادبی مخفی بودید که اسمش بود کارگاه سوزن طلایی، یک کارگاهی که در پوشش کلاس خیاطی تشکیل می‌شد و به ادبیات و شعر اختصاص داشت. در مورد این انجمن مخفی برام بگید. ما 3-4 نفر بودیم، فکر می‌کنم 14-15، خودم بودم 14، من، شیما، لیلا و گلسوم، که به داستان نویسی رو آوردیم. و در حقیقت ما دخترای اون انجمن ادبی لیسه میری هروی بودیم که بعد از طالبان به نوعی از هم پاشیده شدیم. ولی به یک سال طول کشید که تا دوباره فهمید موضوع سیاسی قرار همین طور باشه و قرار نیست که طالبان جای برن اینا. برای همین ما دور هم جمع شدیم و در یک کورس خیاطی که نامش گذاشته بودیم کورس سوزن طلایی، شروع کردن به داستان نوشتن. بعدها توانستیم این ارتقا را پیدا کنیم که مثلا داستان من رفت به انجمن ادبی هرات که توسط مردها برگزار میشد. باز یک مرد داستان من را میخواند، به جای من پدرم شرکت میکرد، نقد کامل همون لحظه میگرفت و مینوشت و با سریان میآورد به خانه به من منتقل میکرد و من از روی آنچه که پدرم برداشت داستانی کرده بود دستی به داستانم میزد. البته من یک چیزی میگم، حضور طالبا در زندگیم جزء بهترین دوره های این زندگی من محسوب میشه، به خاطر اینکه من خیلی انگیزه گرفتم، باعث شد که من محکم روی قلمم استادگی کنم و فکر کنم که نوشتن در زیر همین سایه طالبانی تنها چیزی است که مرا نجات میده. برای همین من همیشه میگم در یک دوره مدیون حضور طالبان هستم که برای من نشان داد که قدرتم کجاست و من چطور میتوانم بنویسم، هرچند که گفتم عزادار همیشگی دوستانی هستم که در اون دوره از دست دادم. خانم قادری، به نظر شما وضعیت ادبیات داستانی حال حاضر افغانستان برای نویسنده های زن چطوره الان؟ خب من فکر میکنم در حوزه ادبیات داستانی و که نویسنده هایش زن باشن، افغانستان حتی 5 نویسنده زن هم نداره. نویسندگی کلن شغل جدی هیچ نویسنده نیست، چی برسد به زن؟ نه مردها جدی می نویسند و نه زنان. در افغانستان اصلا نویسندگی شغل نیست، به خاطر اینکه امرار معاش با اون غیر ممکنه. به نظر من نفس نوشتن یا نفس هنر در افغانستان هنوز جایگاه آنچنانی نداره. حالا نمیشه که جنسیتیش کنیم که مثلا اوضاع برای نویسندگان زن چطوره یا برای نویسندگان مرد. ممکنه چند خط از کتاب نقره دختر دریای کابل رو برامون بخونید؟ خزان است. من و موسیچه ها جمع شده ایم زیر درخت انار. به نام 7 ستاره 7 پولی به درخت آویزان کردم. موسیچه ها طرف من یک رقمی سیل دارند. شماره می کنم. خاله روگل، بی بی کو، بوبوی زریما، سفورا، نقره، زریما و اقلیما. موسیچه ها زیر گلویشان را می خارانند. کم نشوید. به آسمان می بینم. 7 ستاره کنار هم باب زنجیر باف می خوانند. موسیچه ها
سیخک‌ها را به دریای کابل خواهند سپرد. باد صدای شرنگ شرنگ چوری‌ها را تا تمام مملکت بر دوش خواهد کشید. چه من باشم، چه نباشم. نمایشگاه نقاشی‌های مهدی حسینی با عنوان خلوت آبی در گالری آریانا برگزار شد. 15 نقاشی این نمایشگاه از آخرین مجموعه کاری حسینیه و با اکریلیک روی بوم و مقوا کار شده. مهدی حسینی در 50 سال گذشته در صحنه هنر ایران نقش پررنگی رو به عنوان هنرمند و آموزگار هنر بازی کرده. نقاشی‌های حسینی حاصل ذهن منطقی و فضاسازی‌های هندسی و تخته. در این مجموعه از فیگورهای او خبری نیست، اما نشانه های انسانی رو گاه بیگاه در گوشه هایی از نقاشی ها میبینیم. چه در کلاهایی که روی دسته صندلی قرار گرفتند و چه به شکلی غیر مستقیم تر در صندلی خالی که روبروی پنجره باز قرار گرفته. فضاسازی های حسینی ریشه در مطالعه او روی نگارگری ایرانی داره و با حذف سایه و پرسپکتیو با سنت های نقاشی ایرانی رابطه برقرار میکنه. گالری اعتماد نمایشگاهی از نقاشی‌های آن محمد تاتاری برگزار کرد. کارهای تاتاری روی پارچه‌های بزرگ و با ترکیبی از رنگ و چاپ باتیک اجرا می‌شوند که از سقف تا کف گالری رو می‌پوشونند و گاهی تا روی زمین هم ادامه پیدا می‌کنند. در این نقاشی‌ها عناصری از نگارگری ایرانی و نقاشی قهوه‌خانه‌ای رو می‌بینیم که در بعضی جاها با تصویرهایی از زندگی امروزی ترکیب شدند. هنرمند در این کارها آدم‌ها، درخت‌های سرو و اسب‌های نگارگری رو با سطح‌های رنگی انتزاعی ترکیب می‌کنه. در چند کار موضوع‌های تکراری مثل نبرد رستم و دیو سپید یا معراج پیامبر اسلام رو هم به شکلی مستقیم نقاشی کرده. رنگ‌های این نقاشی‌ها یادآور لباس‌های زادگاه او یعنی ترکمن صحراست و ترکیبی از بوتجقه‌ها و نقش‌های هندسی دست‌بافته‌های این منطقه را هم در کارهای تاتاری میشه دید. سراسر شب عنوان فیلمی از فرزاد مؤتمن که به تازگی در ایران به صورت آنلاین اکران شده. الناز شاکردوست و امیر جعفری از بازیگران این فیلمن. سراسر شب ادای دین فرزاد مؤتمن به فیلمساز مورد علاقش ژان لوک گودار کارگردان مؤلف فرانسوی و فیلم آلفا ویلون. محمد عبدی منتقد فیلم با فرزاد مؤتمن صحبت کرده. سراسر شب داستان دختریه به اسم مهتا که دانشجوی رشته پزشکیه و یک شب از خونه بیرون میره تا به یک کافه‌ای بره به اسم کافه آلفا ویل که اونجا میدونه پاتوق یک فیلمساز میانسالیه به اسم داوود مرادی. من 9000 کیلومتر راه اومدم که این آتیش وسط روشن کنم. اون میخواد مرادی رو پیدا کنه و ازش بپرسه که به سر خواهرش چی اومده که الان 2 ماه خواهرش خوابیده و از خواب بیدار نمیشه. بین شما چی پیش اومد؟ ترجیح داده که بخوابه. اما این در واقع داستان فیلم نیست، اتفاقای دیگه ای در راه. مریم هیچ وقت نفهمید که باید اقدام کرد نه اصرار. در واقع جرقه اصلی وقتی خورد که یک دختر جوانی که خیلی دوست داشت بازیگر سینما بشه به من تلفن کرد و گفت که 60 قرص خورده. از همون موقع در واقع ایده‌اش شکل گرفت. ولی خب با خودم فکر کردم که خب اگه یک کاراکتری 60 قرص بخوره و بمیره که خب من فیلمی ندارم. واسه این دختر نباید بمیره. یه شاهزاده میبوسدش و اون بیدار میشه.
این زیبایی خفته رو بوسه هیچ شاهزاده از خواب بیدار نمی کنه. سینما باید بوسه در باد براش بفرسته. و بعد به یاد رمان هاروکی موراکامی افتادم، پس از تاریکی که در اون دختری قرص خورده اما به خواب رفته، مثل زیبایی خفته. و هر چقدر بیشتر جلو رفتم متوجه شدم که انگار خود موراکامی هم رمانش رو به شدت تحت تاثیر آلفاویل نوشته. واقعا وسط‌های فیلم نامه بود که متوجه شدم داستانی که ما داریم تعریف می‌کنیم خیلی شبیه به داستان فیلم آلفاویله. یعنی در فیلم آلفاویل یک جاسوسی به اسم لمیکوشن از فضای بین کهکشانی عبور میکنه که بره به یک سیاره به اسم آلفاویل. او میخواد بدونه که بر سر جاسوس قبلی به اسم هنری دیکسون چه اتفاقی افتاده. اما متوجه میشه که خیلی هم اتفاق مهمی نیفتاده، اون الکلی شده. در ازا لمیکوشن خودش عاشق ناتاشا میشه و با ناتاشا از سیاره آلفاویل فرار میکنه. خب در فیلم ما هم دختری به کافه میره که ببینه به سر خواهرش چی افتاده و متوجه میشه که در واقع خواهرش در خواب خوشیه و خودشه که تا به حال آدم تنهایی بوده، از این به بعد با یک مرد همراه میشه و عاشق بر میگرده. میدونستم بیرون میمونی، میری پیش طناز. دیگه میتونم برم خونه. پیش طناز نمیری؟ شاید رفتم. من مسیرم همونوریه، سر تمرین ما میای. شاید اومدم. ببخش اذیتت کردم سر قضیه دختره. بالاخره هر کس یه روز یا یه شب بزرگ میشه. امشب شب من بود. به هر حال وقتی فیلم عشقی میسازیم داریم راجب دو نفری فیلمی میسازیم که یا دارن به هم نزدیک میشن یا دارن از هم دور میشن. نکته ای که شاید یک کمی متفاوت باشه نوع نگاهی که به زن میشه. زنها تو فیلم های من و به خصوص تو سراسر شهر آدم های قوی هستند، آدم های مستقل هستند و صرفا وسیله ای نیستند که مردها عاشقشون بشن. باهوش هستند و دیالوگ های خوبی میگن، خیلی خوب سینما میشناسن و خیلی خوب موسیقی میشناسن. ما این ویژگی ها رو تو فیلم های ایرانی کمتر میبینیم از زنان. اصلا به تو چه که ازم سوال رو جواب میکنی؟ دیگه نمیزنم کسی گند بزنه به زندگیم تمام. خیلی خوب، حالا جوش نیا. کجا؟ برم ببینم هنوز تو ساختمونه یا نه. تنها برم بهتره. از اونجایی که فیلمیه که حادثه محور نیست، در این حال خیلی هم فیلم شخصیت پردازی نیست، بیشتر فیلم آمبیانس، اتمسفر، حال و هوا و موقعیته. در واقع به یه لحنی داره داستان رو تعریف میکنه که کمی ناآشناست. به طور طبیعی خیلی از مخاطبین شاید نتونن باهاش اون ارتباط لازم رو بگیرن. معمولا این فیلم‌های تجربی‌تر و فیلم‌هایی که در واقع با اقشار محدودتری از جامعه ارتباط می‌گیرن هستن که بیشترین تأثیر رو روی سینما می‌گذارن. حالا من که فیلمساز مهمی نیستم، ولی وقتی به تاریخ سینمایی به خصوص مدرن نگاه میکنیم ما میتونیم، آیا واقعا میتونیم این سینما رو بدون گودار تصور کنیم؟ آیا میتونیم واقعا این سینما رو بدون هشت و نیم فلینی تصور کنیم؟ بدون میکلوشیانچو تصور کنیم؟ اهمیت این فیلمسازها در چی بوده؟ اهمیتش فقط در ساخته های خودشون نیست، اهمیتش در تأثیریه که رو کل جریان سینما میگذارن. در واقع وقتی به فیلمسازهای امریکایی نگاه میکنیم، به اسکورسیزی، به دپالما، حتی به کاپولا، میبینیم که چقدر اینها ایده های موج نوعی های فرانسه رو گرفتن و پاپ کردن، مردم پسندش کردن و باهاش فیلم ساختن. در واقع اگرچه این نوع سینما
یه مقدار حاشیه‌ایه، اما من یه جمله‌ای رو یه جا خونده بودم که همیشه تکرارش میکنم، اون اینه: دقت کنیم که همیشه این شیرازه است که کتاب رو نگه می‌داره. تموم شد. سر شب که اومدم کافه دیدم کلافه‌ای دیگه جلو نیومدم. داستان داره ولی شاید پیداش کنه. کی رو پیدا کنه؟ یه دختری کتک خورده و یه پسر غیرتی که دنبال زاربه. چجوری دنبال زاربه؟ با یه ماشین. با یه موبایل بهتر میشه کسی رو پیدا کرد. راستش یه جورایی مربوط میشه به خونه شریفیان. میشناسیش؟ خسته نباشید. لاله خرمیان هنرمند ایرانی ساکن نیویورک که از چاپ دستی، نقاشی، تصویر متحرک و پارچه در کارهاش استفاده میکنه. خرمیان با استفاده از نقش‌هایی که در چاپ مونوپرینت پیدا میکنه یک جهان ساختگی خلق میکنه که شخصیت‌های کوچک و انتزاییش رو اونجا جا میده. نقاشی‌ها، کلاژ‌ها و فیلم‌های انیمیشن خرمیان سرزمین عجایبی رو به تصویر میکشه که میشه ساعت‌ها توش گشت زد و شکل‌های گوناگون پیدا کرد. بخش مهمی از کار من همیشه چاپ دستی و لکه گذاری بوده. معمولاً همیشه از همینجا شروع میکنم. همیشه شیفته اینم که ببینم چه اتفاقی میفته وقتی توی تصویر یه چیز دیگه میبینی. اتفاقاً یه جورایی خیلی برخورد کودکانه ایه. من از خانواده هنری نمیام، ولی خوشبختانه توی زمینه علاقه‌ام خیلی حمایت شدم. رفتم دانشگاه هنر که نقاشی بخونم، ولی در نهایت به سینما علاقه‌مند شدم. اما هنوز نمیدونستم که کجا به کارم میاد. اون وجه نمایشی و اجرایی سینما راهش رو کم کم توی کارم پیدا کرد. شاید به همین دلیله که من مدام کارم رو در فرایندهای مختلف قرار میدم، چون عوض کردن رسانه معنی کار رو تغییر میده. یکی از شیوه هایی که دوست دارم کار کنم اینه که یه تیکه شیشه خیلی بزرگ رو بر میدارم و روش یه ترکیب رنگ و روغن درست میکنم و روی شیشه طراحی میکنم. بعد کاغذ رو روش میذارم و برش میدارم. اغلب مواقع جالب از آب در میاد، گاهی هم نه، ولی این اون چیزیه که دنبالش میگردم. دنبال فضاها، معماری خیره کننده و چیزایی که توی این اندازه خیلی کوچیک پیدا میشه کرد میگردم. این رنگ صورتی که تو آسمون کارام هست رنگیه که برای مدت طولانی باهاش درگیر بودم. به نظرم رنگ بی حد و مرزیه. منو یاد اون نوری میندازه که توی فلوریدا بعد از طوفان روی همه چیز میفته. من تو فلوریدا بزرگ شدم که رعد و برق‌های وحشتناکی داره و بعد از طوفان همیشه یه رنگ صورتی عجیب همه جا رو پر میکنه. بخش دیگه ای از کارام اینه که جزئیات رو با کیفیت بالا مستند می کنم و بعد ازشون با عنوان صحنه هایی از انیمیشن هم استفاده می کنم. این تکه ها رو پیدا می کنم و بعد فضاهایی رو با الهام از چیزی که پیدا می کنم خلق می کنم. فیلم به شکل تایم لپس گرفته شده. یه جورایی نمی دونی یه چیز زنده است یا مرده.
در واقعیت داره خشک میشه، ولی انگار که هنوز زنده است، چون داره نفس میکشه و حرکت میکنه. این کار با بقیه انیمیشن هم فرق میکنه، چون از یه شیء زنده گرفته شده. در واقع یه تیکه پوست پرتقاله که داره خشک میشه. من معمولا از چیزایی که پیدا میکنم الهام میگیرم. حتی تو کارهایی که با پارچه میکنم از اشیایی که پیدا میکنم به جای شابلون استفاده میکنم. احساس میکنم اشیا هر کدوم خودشون یه سرگذشتی دارن و من فقط کارم اینه که یه جوری کشفشون کنم و ازش یه داستانی سرهم کنم. دوست دارم فضاهایی خلق کنم که آن جهانی اند ولی هنوز آشنا به نظر میرسن، مثل یه فضای مخفی که یه جایی وجود داره و ما میخواییم بریم اونجا ولی نمیدونیم چجوری. برنامه این هفته هم تمام شد. ممنون که بیننده ما بودید. مثل همیشه یادآوری میکنم که تماشا رو میتونید روی یوتیوب و وبسایت بی بی سی فارسی هم ببینید و گزارش های ما رو هم روی شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تا برنامه بعد، خداحافظ.